دود سیاه و عظیمی آسمون اربیل رو پر میکنه. ضربه دقیق، مهلک و بدون نقص به سمت هدف پرواز میکنه. 4 پرنده در دل تاریکی. درود بر شما، اینجا کانال زاغ مدیاست و من هم مخلص شما جلال هستم. امروز با یک ویدیوی فوق‌العاده ویژه پیش شما آمدم، ویدیویی که تا به الان جای دیگه ندیدید و اطلاعاتش جای دیگه منتشر نشده. یک ویدیوی جذاب از عقابان تیز پرواز ایران زمین که همین الان هم در حال حفاظت از این آب و خاک هستن. تا پایان ویدیو همراه من بمونید چون مطمئنم که از محتوای اون لذت میبرید. ولی اگر تا به الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنید تا از محتواها و ویدیوهای آینده ما مطلع بشید. خدا وکیلی لایک هم فراموشتون نشه. تا حالا شده به این فکر کنید که مرز بین امن بودن و به آشوب کشیده شدن یک کشور چقدره؟ گاهی اوقات این مرز فقط به اندازه فاصله فشردن یک دکمه قرمز توی کابین یه جنگنده است. روزی که برای خیلی ها یه روز معمولی توی تقویم بود، اما برای چند نفر توی اتاقای تاریک فرماندهی و چند تا خلبان روی باند پرواز روز بازی با مرگ و زندگی بود. داستان امروز ما درباره یک پرواز برگشت ناپذیره، پرواز 4 تا غول آهنی، 4 تا پیرمرد خستگی ناپذیر نیروی هوایی ایران، یعنی F4 فانتوم، پرنده هایی که خیلی ها فکر میکردن دورشون تموم شده، اما قرار کاری کنن که رادارهای منطقه‌ای تا چند روز به لرزه بیفتن. هدف اربیل عراق. اما چرا اربیل؟ مگه اونجا چی بود که ارزش داشت ایران 4 تا از با ارزشترین جت‌هاش رو بفرسته توی دل خطر؟ بیایم برگردیم به عقب، بریم سراغ پشت پرده. اربیل مرکز اقلیم کردستان عراق. توی این سالا ظاهرش یه شهر مدرن و در حال توسعه بود، برجای بلند، هتل‌های شیک و تجارت، اما زیر پوسته شیک و لوکسش یک جریان تاریک و امنیتی در حال حرکت بود. سال‌هاست که دستگاه‌های اطلاعاتی ایران دارن یک خط خبری رو رصد میکنن. تبدیل شدن اربیل به حیات خلوت و اتاق فکر گروه‌های مسلح و مخالف ایران، یعنی منافقین. شاید اسمشو شنیده باشین، گروه‌هایی مثل کموله، حزب دموکرات کردستان ایران، یا پاک، حزب آزادی کردستان. اینها گروه‌هایی هستن که از دهه‌های گذشته با ایده تجزیه طلبی و مبارزه مسلحانه علیه ایران فعالیت میکردن. اما قصه به همینجا ختم نمیشه. این گروه ها فقط چند تا شبه نظامی ساده توی کوهستان نبودن، مقر اصلی اونها توی حومه اربیل تبدیل شده بود به یک پایگاه لوجستیکی و جاسوسی. فکر کردید این گروه ها پول، اسلحه و سیستم ارتباطی پیشرفته‌شون رو از کجا می آوردن؟ از فروش محصولات کشاورزی؟ معلومه که نه. گزارش‌های اطلاعاتی بارها نشون داده که سرویس‌های جاسوسی غربی مثل آمریکا، موساد، CIA پشت سر این جریانا ایستادن. اربیل عملاً شده بود پناهگاهی امن که از اونجا نقشه ترورها، عملیات‌های خرابکاری و عملیات‌های انفجار در تأسیسات نظامی و تأسیسات لوجستیکی ایران اونجا انجام می‌شد. خود رئیس جمهور آمریکا هم که اعتراف کرد به انتقال سلاح برای کردهای مستقر در سلیمانیه و اربیل برای درگیری مسلحانه در ایران. مقامات ایرانی هم بارها به دولت مرکزی عراق و مسئولین اقلیم کردستان هشدار داده بودند. پیامشون هم واضح بود: خونتون رو به اتاق جنگ علیه ما تبدیل نکنید، چون اگر بارون بیاد ما چتر رو بالای سر شما نگه نمیداریم. اگر گوش شنوایی نبود ما دیگه نمیتونیم تحمل بکنیم. جلسات مخفیانه توی ویلاهای شیک حومه اربیل ادامه داشت. نیت اونا مشخص بود: فرسوده کردن ایران از درون، ناامن کردن کردستان ایران و در نهایت
تضعیف قدرت دفاعی کشور تا اینکه کاسه صبر تهران لبریز شد. اطلاعاتی به دست فرمانده‌ها رسید که نشون میداد یک تهدید فوری و جدی در حال شکل‌گیریه. دیگه وقت بیانیه دادن و دیپلماسی نبود، باید یک پیام محکم، سنگین و بدون بازگشت فرستاده میشد، پیامی که مستقیم از آسمون نازل میشد. دستور صادر شد. هدف انهدام کامل مقرهای فرماندهی در اربیل. خب حالا که فهمیدیم داستان اربیل چیه، بیایم سراغ بخش جذاب ماجرا. برای زدن یه هدف بتونی و حفاظت شده توی دل یک منطقه کوهستانی و امنیتی نمیشه از بمب‌های معمولی استفاده کرد. شما نیاز به یه چیزی داری که هم قدرت تخریبش زمین رو بلرزونه، هم اونقدر دقیق باشه که صاف بخوره وسط میز کنفرانس اونایی که دارن علیه ایران زمین نقشه میکشن. اینجاست که متخصصهای جهاد خودکفایی نیروی هوایی ایران برگ برندشون رو میکنن. بمب‌های هدایت شونده قاصد، یعنی میشه گفت که همون بمب‌های مبریکی که به صورت بومی توی نیروی هوایی ایران دوباره تولید شدن. بذارید ساده براتون بگم، قاصد یک بمب معمولی نیست. ما داریم درباره یک غول 2000 پوندی حرف میزنیم، یعنی 900 کیلوگرم وزنشه. تصورش رو بکنید، نزدیک به 1 تن آهن و مواد منفجره که از آسمون رها میشه. اما قشنگی قاصد به وزنش نیست، به مغز متفکرشه. این بمب مجهز به یک سیستم هدایت اپتیکی یا تلویزیونیه. یعنی چی؟ یعنی روی نوک این بمب یک دوربین بسیار پیشرفته قرار داره. وقتی خلبان بمب رو رها میکنه، این دوربین تصویر هدف رو قفل میکنه و خلبان از توی کابین تصویر رو به صورت زنده میبینه و بمب رو هدایت میکنه تا دقیقاً بخوره به همون نقطه‌ای که مشخص شده. به این میگن یک سلاح دوریستا و نقطه زن. یعنی هواپیمای ایرانی نیاز نداره کاملاً بره بالا سر هدف تا پدافند دشمن بزنتش، بلکه از کیلومترها دورتر بمب رو رها میکنه و بمب خودش راهش رو به سمت جهنم پیدا میکنه. نکته جالبش اینجاست، جنگنده F4 فانتوم ساخت آمریکاست، اما بمب قاصد کاملا ساخت ایرانه. مهندسان ایرانی اومدن سیستم تسلیحاتی یک جنگنده غربی رو طوری تغییر دادن و بروز کردن که بتونه این بمب هوشمند ایرانی رو هم و شلیک بکنه. این یعنی ترکیب اصالت یک جنگنده کهنه‌کار با هوش و تکنولوژی مدرن ایرانی. زیر بالهای 2 فروند از فانتوم‌های ما این پیامرسان‌های مرگبار یعنی بمب‌های قاصد نصب شده بودن. همه چیزم آماده بود. خلبان‌ها روی صندلی‌هاشون نشسته بودن. سیستم‌ها چک شده بود و حالا نوبت به قررش موتورها رسید تا سکوت پایگاه هوایی رو بشکنه. ساعت به وقت صفر نزدیک میشه. اینجا پایگاه سوم شکاری همدان یا همون پایگاه شهید نوژ است. پایگاه استراتژیک در غرب کشور که تاریخش پر از حماسه است. هرچند بعدها در طول این نبردها بارها مورد حمله و هجمه قرار گرفت و آسیب‌های جدی دید، اما اون روز قلب تپنده عملیات روی باند پرواز 4 فروند F4 فانتوم مثل شبح‌های آهنی صف کشیدن. آرایش دسته پروازی مشخصه. 2 فروند بمب افکن که قاصد سنگین رو زیر بالهاشون دارن و 2 فروند پوشش هوایی یا اسکورتی که مسلحن به موشک‌های هوا به هوا. اگر پرنده‌ای از دشمن نزدیک شد آسمون رو براش جهنم کنن. چراغ‌های قرمز و سبز کابین روی صورت خلبان‌ها سایه انداخته. صدای نفس‌های خلبان از توی ماسک اکسیژن شنیده میشه. اونا خوب میدونن که این یک مأموریت برون مرزی بدون بازگشته. اگر پدافند عراق یا رادارهای آمریکایی مستقر در منطقه اونا رو بگیرن شانس برگشت خیلی کمه. بعد از دریافت مجوز از برج مراقبت 4 جنگنده آماده تیکاف میشن و در سکوت کامل رادیویی به سمت هدف پرواز میکنن. 4 پرنده در دل تاریکی و در ارتفاع بسیار پایین و لو لول برای فرار از رادارهای پدافندی به سمت مرزهای غربی و حریم هوایی عراق حرکت میکنن. به اینو پرواز میگن لو لول، یعنی خلبان اونقدر پروازش رو پایین انجام میده که درختها و صخره‌های کوهستان رو زیر پای خودش حس میکنه. یک اشتباه کوچیک، یک تکون دست اشتباه روی دسته هدایت استیک یعنی برخورد با کوه و انفجار. اما خلبان‌های ایرانی استادان پرواز در ارتفاع پایین هستند.
جنگنده ها مرز رو رد میکنن، جنگنده ها وارد حریم هوایی عراق میشن، رادارها روشن نیستن تا جلب توجه نکنن، همه چیز در سکوت مطلق رادیویی پیش میره. هدف مقر فرماندهی تروریست ها در حومه اربیل. رأس ساعت مقرر فانتوم ها به نقطه رهاسازی میرسن. حالا وقتشه که بمب قاصد چشماشون رو باز بکنن. تارگت روی مانیتور دیده میشه، قفل اپتیکی انجام میشه و بمب ها رها میشن. بمب های 2000 پوندی قاصد از زیر بال فانتوم ها جدا میشن و موتور راکتی بمب ها روشن میشه و دوربین دماغه بمب صاف زوم میکنه روی سقف ویلاها و مقرهای فرماندهی در اربیل. خلبانها بلافاصله یک بریک به چپ رو انجام میدن و از منطقه دور میشن، اما دوربین بمب همچنان داره تصویر زنده رو به کابین خلبان میفرسته. تصویر روی مانیتور خلبان بزرگ و بزرگتر میشه، سقف ساختمون ها، پنجره ها و بوم منفجر میشه. شلیک ها موفقیت آمیز بود. مقرهای مورد نظر با خاک یکسان میشن. دود سیاه و عظیمی آسمون اربیل رو پر میکنه. ضربه دقیق، مهلک و بدون نقص انجام شده. اما قصه تازه از اینجا شروع میشه، چون زنبورا رو بیدار کردن و حالا نوبت فراره. عملیات بمباران با موفقیت 100% انجام شد، اما مسیر برگشت به ایران تبدیل به یک تله مرگ میشه. سیستم های پدافندی و رادارهای فوق پیشرفته مستقر در منطقه که احتمالاً متعلق به نیروی هوایی ایالات متحده یا اسرائیل بودن متوجه حضور فانتوما میشن. ناگهان توی کابین خلبانهای ایرانی صدای بوق ممتد و وحشتناک سیستم جنگ الکترونیک یا همون RWR بلند میشه. این بوق یعنی یه چیز: موشک روی شما قفل کرده. ناگهان توی کابین خلبان صداها پر میشه که بریک به چپ یا بریک به راست یا موشک رو منحرف بکنن. 2 فروند جنگنده F-16 فالکون مدرن مثل شاهین هایی که کمین کرده باشن از پهلو به دسته پروازی ایران نزدیک میشن. اونا برای زدن فانتوم ها اومده بودن. 4 فروند فانتوم شروع میکنن به مانورهای سنگین. آسمون شب با نور موشک‌های هوا به هوای F-16 ها روشن میشه. 2 فروند از فانتوم‌های بمب‌افکن ایرانی که به دلیل حمل بمب‌ها و سوخت کم مانورپذیریشون پایین اومده بود در معرض اصابت قرار میگیرن. موشک‌ها شلیک میشن. خلبانای ایرانی با تمام وجود هواپیما رو تکون میدن، سعی میکنن با استفاده از جنگ الکترونیک موشک‌ها رو گمراه بکنن، اما بوم! 2 تا از فانتوم‌ها مورد اصابت ترکش‌های سنگین موشک قرار میگیرن. بدنه آهنی فانتوم ها شکافته میشه. هیدرولیک هواپیما آسیب میبینه. چراغای هشدار موتور روشن میشن. هر هواپیمای دیگه ای بود در دم سقوط کرده بود. اما فانتوم به یک چیز معروفه: تانک پرنده. این پیرمردای آمریکایی نیروی هوایی ایران سخت جونتر از این حرفا هستن که سقوط بکنن. خلبان ها با چنگ و دندون هواپیماهای زخمی و لرزون رو کنترل میکنن و به سمت مرز ایران ادامه مسیر میدن. اما F-16 ها دستبردار نیستن. اونا میخوان کار فانتوم های زخمی رو تموم بکنن. فاصله هر لحظه کمتر میشه. F-16 ها آماده شلیک دوم میشن که ناگهان یک غرش آسمونی همه چیز رو عوض میکنه. درست در لحظه‌ای که فکر میکردن همه چیز تموم شده، در سقف آسمون ایران رادارهای قدرتمند AWG-9 یک افسانه زنده روشن میشه. غول‌های بی‌رقیب آسمون ایران یعنی F-14 تامکت وارد معرکه میشن. تامکت ها که از قبل برای پشتیبانی هوایی به پرواز درآمده بودند با سرعت مافوق صوت به سمت مرز شیرجه میزنن. رادار F-14 از فاصله بسیار دور F-16 های دشمن رو مثل کف دست رصد میکنه. خلبان‌های F-16 ناگهان روی مانیتوراشون میبینن که شکارچی خودش تبدیل به شکار شده. رادار مرگبار تامکت‌های ایرانی روی اونا قفل کرده و این یعنی اگر یک قدم دیگه به فانتوم‌های زخمی نزدیک بشن، موشک‌های دوربرد ایرانی آسمون رو براشون به قبرستون تبدیل میکنه. بلافاصله قفل خودشون رو میشکنن و گردش میکنن و از منطقه فرار میکنن. آسمون صاف میشه. 4 فروند فانتوم در حالی که 2 تاشون زخمی هن و از بدنه و موتورهاشون دود بلند میشه، تحت اسکورت و سایه امن F-14 های تامکت ها چرخهای خودشون رو روی باندهای پایگاه هوایی باز میکنن و با موفقیت به خاک وطن برمیگردن. عملیات تموم شد. مقرهای اربیل نابود شدن. پیام تهران با صدای رسا به گوش همه رسید و جنگنده های ایرانی با وجود جراحت
به آشیانه برگشتن. پایگاهی که این عقاب‌ها ازشون بلند شده بودن بعدها در کوران جنگ آسیب دید و امروز شاید اون ابهت سابق رو نداشته باشه، اما خاطره اون شب برای همیشه در تاریخ هوانوردی نظامی حک شد. این عملیات نشون داد که جنگ فقط جنگ تکنولوژی های 0 و 1 مدرن نیست، جنگ اراده هاست، جایی که یک خلبان با جنگنده نسل سوم و میره و میزنه و ترکش میخوره، اما آسمون رو به مدرن ترین های جهان واگذار نمیکنه. نظر شما چیه؟ به نظر شما اگر پشتیبانی F-14 نبود فانتوم های زخمی میتونستن به خونه برگردن؟ توی کامنت ها برامون بنویسید. اگر از این روایت های ناگفته نظامی خوشتون میاد حتما کانال رو سابسکرایب بکنید و این ویدیو رو هم حتما لایک بکنید. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. قبل از اینکه بخوام باهاتون خداحافظی بکنم این نکته رو بهتون بگم که این موضوع و این پرواز و این حمله به اربیل عراق کاملا راستی آزمایی شده و من از طریق منابع موثق جزئیات و اطلاعات این عملیات رو تونستم داخل این ویدیو برای شما بازگو بکنم. اگر هم چند تا سرچ ساده هم بزنید داخل اینترنت میتونید رسانه‌های مختلف رو جستجو بکنید و این راستی آزمایی این عملیات رو خودتون بهش پی ببرید. حتما برای من نظراتتون رو بنویسین چون نظرات شما خیلی برای من ارزشمنده. لایک هم فراموشتون نشه. اگر هم دوست داشتید میتونید این ویدیو رو برای دوستانتون هم اشتراک گذاری بکنید. اینجا کانال زاغ مدیا است و من هم مخلص شما جلال هستم.